سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این گیوه های مردونه رو ببافیم. اینا سایزشون 42، من برای پسرم دارم میبافم و سایزشون بزرگساله. شما میتونید سایزهای مختلف ببافید، هیچ فرقی نمیکنه. همین بافتی که من روی این میزنم شما میتونید روی بافت کفش کوچیک‌تر یا سایز بزرگتر بزنید، هیچ فرقی نمیکنه، همش مثل همه. پس من اینو با ابریشم 15 میل و قلاب 2 میل بافتم و حالا الان میخوام ببین الان برای توی زیرمم کفی بافتمم، کفی کفشم از این فامای آماده گرفتم و اندازه زدم و بریدم و سایز خود کفشم در آوردم، زیرم در آوردم. الان میخوام دورگیری بافتم و با این نخ بدون رنگ خام بزنم. میخوام سفید باشه که پایه های اولیه معلوم نشه روی کفشم، روی زیرم. پس میام اینجوری. ببین الان من اومدم این زیرم و 1 سانت به 1 سانت با متر علامت زدم، سانت زدم و با پانچ حفره هایی رو ایجاد کردم روی کفشم، روی زیرم. حالا میخوام روی این حفره ها پایه بزنم. اولین پایه هامو میخوام روی این حفره ها بزنم دیگه، دورگیری کنم بافتمو. میام با این نخی که بدون رنگ و خامه، میام اولین حفره رو 2 تا پایه میزنم روش و دومین حفره رو 3 تا دور تا دور بافتم و میخوام همین کار انجام بدم. 1 2 تا 1 3 تا، هیچ تغییر خاصی نمیخوام انجام بدم. بس روی هر کدوم از این حفره ها 1 2 تا میبافم، 1 3 تا دور تا دور بافتم. این کار رو انجام میدم و دورگیری کفشم تموم میشه. بافتم دور تا دور کارم و زیرم و پایه های اولیم و با این نخم زدم. الان رسیدم به انتهای رجم. اینجا میام با یه دونه پایه شلال کارم رو وصل میکنم به سر رج و یه زنجیره میزنم. بعد از اینکه شلالم رو زدم و نخم رو اینجا الان میخوام قیچی کنم، دیگه نمیخوام، با این نخم دیگه کاری ندارم. پس به این صورت نخم رو قیچی میکنم و این نخم رو دیگه لازم ندارم. حالا میخوام با نخ ابریشم شروع کنم به بافت خود گیوم. اول میام با متر اندازه میزنم که این پایه هامو، ببین من 4 رج بافتم، دور تا دور دورگیری اولیم و 4 رج بافتم. منتها اول من باید سانت بزنم از پاشنه کفشم. ببین از پاشنه کفشم میام اندازه میگیرم، این کفشم رو 14 سانت فاصله دادم با پاشنه کفشم و شروع کردم به دورگیری. چون وقتی دورگیریم تموم شد میخوام شروع کنم به بافت پاشنه کفشم، به خاطر همین باید اول از اینجا به این صورت اندازه بزنم که اشتباه نشه، دیگه نخمای قطع نکنم از دوباره تیکه بشه. ببین الان 14 سانت علامت زدم و الان از اینجا شروع میکنم به پایه بافتن. نخ ابریشم رو وصل میکنم و تک به تک روی همه پایه هایی که زدم رو هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم دور تا دور زیرمو. پس این یه رج همه رو پای کوتاه میبافم دور تا دور بافتم و تا رج بعدی رو برگردم و باز بهتون بگم که باید چی کار کنیم. بافتم یه رجم و برگشتم. حالا الان ببینید اینجا من یه رجم بافتم تموم شده، رسیدم به سر رج.
الان من میخوام گرد بافی کنم دیگه، نمیخوام رفت و برگشت بافم. میام اینجا با یه شلال کارمو میبندم به سر رج، یه زنجیره میزنم و شروع میکنم به بافت. منتها از این رج میخوام بافت شیاری بزنم، یعنی برم توی زنجیره و از لپ پشتی بگیرم و یه پای کوتاه ببافم به این صورت. بعد 3 رج بعدی رو ما میایم همه رو از لپ پشتی میبافیم، چون گرد بافی داریم میکنیم به این صورت میایم از لپ پشتی میبافیم که دور بافت ما رو شیاری بده، بافت شیاری داشته باشیم. پس من میرم توی گندمی، جفت پایای گندمی رو نمیگیرم، لپ پشتی رو میگیرم و یه پای کوتاه روش میبافم. به این شکل میشه. ببینید این بافت رو به ما میده. حالا یه خورده به بافیم قشنگ معلوم میشه. پس من میرم توی پایه و لپ پشتی رو میگیرم و یه پای کوتاه میبافم. ببین الان اگه من بخوام جفت پای گندم میگیرم بعد اینجوری بگیرم، اما من میرم توی زنجیره و لپ پشتی رو فقط میگیرم، یه پای کوتاه میبافم. پس ما باید 3 رج به این شکل ببافیم دور تا دوره بافتمونو. الان یه رج که همینجور ساده بافتیم، 3 رج هم باید به این شکل بشه 4 رج دور تا دوره دور بافت کفشمون بشه 4 رج. بافتم 4 رجم تموم شد و الان میخوام ادامه بافت رو بهتون بگم. الان اینجا بافتم تموم شده، با یه شلال کارم رو بستم، یه زنجیره زدم و میخوام کارم رو برگردونم و الان دیگه میخوام قسمت پاشنه کفشم رو ببافم منتها رفت و برگشت. الان ببینید کارم رو یه زنجیره زدم و برگردوندم. الان اینجا ببینید پای اول رو، این زنجیره که چی، پای اول رو نمیبافم و از پای دوم میرم تو، منتها از لپ جلویی فقط. ببینید این پایه رو نمیبافم و از پایه دوم میرم تو، فقط لپ جلویی رو میگیرم، چون رجای رفتمون لپ پشتیه، رج برگشتمون لپ جلویی. الان رج برگشتم هست. پس من میام اول بافتم، اول رجم یه زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم و بعد پای اولی رها و از پای دوم میرم تو، همرم رجایی رفتم از لپ پشتی و برگشتم و از لپ پای جلویی. ببین اینجا این لپ پای جلویی رو میگیرم و رو هر کدوم یه پای کوتاه میبافم. پس میام رو هر کدوم از لپای جلویی پایه هام یه پای کوتاه میبافم تا برسم به اون سمت بافتم، دقیقا روبروی همین بافتی که الان زدم اینجا شروع کردم. ببینید بذارید اینجا یه دونه الان بهتون نشون بدم از پایه ها رو که چجوری از لپ جلویی فقط میگیریم. ببینید این الان جفت پایه های گندمی منه، درست؟ من میام فقط پایه جلویی، نخ جلویی بافتم رو میگیرم، زنجیرم رو میگیرم، این میشه لپ جلویی. پس من فقط لپ جلویی رو میگیرم تو برگشت و روی هر کدوم از لپای جلویی بافتم یه پای کوتاه میبافم تا برسم به اون سمت بافتم.
بافتم. الان رسیدم به این سمت. ببینید اینجوری نخمو میگیرم ببینم کارم درسته، صافه یا نه. اگه درست نبود کج ماوج بود که یا پای زیاد میکنم و یا پای کم میکنم. حالا به این شکل کارم رو برگردوندم، یه زنجیره زدم. حالا میخوام رج رفت رو ببافم. همونطور که گفتیم تو رج رفت میخوایم از لپ پشتی ببافیم. منتها پایه اول رها و از پایه دوم میرم تو. از پایه دوم میرم تو و پایه کوتاه میخوام ببافم. ببین آوردم نزدیک دوربینو که بهتر متوجه شید چی میکنم. پس من این رج که رج رفتم همه رو از لپ پشتی باز میبافم. رجای برگشتم لپ جلویی و رج رفتم لپ پشتی. الان این بافتم رو ادامه میدم تا برسم به اون سمت بافت. 2 تا یا 3 تا مونده به اون سمت بافت برمیگردم و باز بقیه رو با هم دیگه ادامه میدیم. الان بافتم و رسیدم به این سمت. اینجا 2 تا پایه نمی بافم و کارم رو یه زنجیره میزنم و برمیگردونم. بس من اینجا الان اینجایی بافتم 2 تا پایه نبافتم. این تعداد پایه بستگی به خودتون داره دیگه. بعد اندازه بزنید که ببینید چند تا پایه رها کنید اندازه دلخواه پاشنه کفش رو میتونید ببافید. معمولا باید پاشنه کفش 6 الی 7 سانت باشه. البته تو بزرگسال، کوچیک سال 5 سانت هم خوبه. پس ببینید الان من اینجا رج برگشتم و دارم میبافم و همه از لپ جلویی. بس رفتم از لپ پشتی بود، برگشتم از لپ جلویی. من باید دور تا دور این من باید پاشنه کفشم و الان بهتون میگم باید چند رج بافیم. فکر کنم باید 12 رج بافم. همونطور که گفتم پس میایم رج رفت و برگشت میبافیم. رجای رفتمون از لپ پشتی و رجای برگشتمون از لپ جلویی و ما باید کلن پاشنه کفشمون رو 12 رج بافیم. و سر رج که رسیدیم قبل از اینکه برسیم به سر رجمون 2 تا پایه رها میکنیم، کارو برمیگردونیم، یه زنجیره میزنیم، از پایه اول نه از پایه دوم شروع باف میکنیم و کل پشت پاشنه کفشم من 12 رج بافتم که 6 تا از این شیاره با من داده. پس به همین شکل که گفتم میبافیم، با اون اندازه میبافیم که پاشنه کفشمون اندازه 6 سانت الی 6 سانت و نیم 7 سانت بشه. اگه شما کوچیک سال میبافید که 5 سانت 5 سانت و نیم 6 سانت هم بشه ایراد نداره، اما کلا باید جفت و جور دارد با هم دیگه. پس میبافم پاشنه کفشمو تا 6 سانت و بعد برمیگردم. 12 رج باید ببافم رفت و برگشت. بافتم، کارم تموم شد. اینجا ببینید الان من 12 رج میزان بافتم پاشنه کفشم و نه کارم اینجا تموم شده. نخم اینجا میبرم و بعد میخوام جلوی کفشم رو شروع کنم به بافت. الان میخوایم نخو از جلوی کفشمون وصل کنیم و شروع کنیم به بافت جلوی کفش. من بافت کفشم و گیوم و جلو رو با 8 تا پایه شروع کردم. میایم اول دقیقاً مرکز نوک کفشمون رو پیدا میکنیم که اشتباه نبافیم و نوک کفشمون حالت کج نباشه. ببینید اینجا میشه مرکز بافتم نوک کفشم. به این صورت میشمارم و اندازه 4 تا پایه میام به این سمت و از لپ ببین از لپ پشتی میبافم و شروع بافتم به این صورت نخم و وصل میکنم، با یه دونه زنجیر محکم میکنم. نشد، یه بار دیگه به این صورت محکم میکنم با یه زنجیره و اینو نگه میدارم که در نره و بعد میام شروع میکنم به پای کوتاه بافتن منتها از لپ پشتی. 1 2 تا این رج رفتمه دیگه از لپ پشتی، رج برگشت از لپ جلویی. این 3 این 4 این 5 بسیار خوب، این 6 پای 6 ما میشه، بعدی میشه 7
و بعدی میشه 8. بسیار خوب، 8 تا پایه رو بافتم. الان 2 تا پایه شلال میبافم. بعد از اینکه 8 تا پایه بافتم، ببین این یه پایه شلالم به دیواره، اینم دومین پایه شلالم. حالا کارم رو برمیگردونم و پایه اول رها و از پایه دوم شروع به باف میکنم. این نخم هم دیگه اضافی اینجا میبرم. بسیار خوب، حالا میام از پایه اول نه و از پایه دوم شروع به باف میکنم. منتها از لپ جلویی رفتمون، از لپ پشتی بود، برگشتمون از لپ جلویی. فقط لپ جلویی رو میگیرم. ببینید اولین پایه نه و دومین پایه. فقط باید دقت کنیم که فقط لپ جلویی رو بگیریم توی رجای برگشتمون. ببین الان یه دونه بافتم، این دومین پایم، این 3، بعدی میشه 4، بعدی 5، بعدی میشه 6، بعدی میشه 7، پایه بعدی میشه 8، خب پایه بعدی میشه 9. خب حالا من ببینید 9 تا پایه بافتم. الان بخوام اینو وصل کنم به دیوار، خیلی اینجا از این دیواره خیلی دور الان بافتای من، بخوام اینجوری وصل کنم یه سوراخ میفته وسط، بس مجبورم اینجا بیام روی اون یه دونه زنجیری که اول برای شروع بافتم زدم، روی اونم یه دونه پایه کوتاه ببافم. پایه کوتاه هم بافتم، بس 10 تا پایه کوتاه بافتم. حالا میام نخو به این صورت میارم تو و قلابو از بیرون، از اون پایه‌ای که هنوز بافت نزدم میرم تو، از لپ پشتیا میرم تو و یه دونه پایه شلال میزنم. یه دونه پایه شلال زدم، یه پایه شلال دیگه باید بزنم. پس با 2 تا پایه میبندم به دیواره. اینجا ببینید من یه دونه پایه باید رها کنم، چون حالت نخم چون زخیمه جمع میشه، بافتم چیم میفته از این بغل. یه پایه رها کردم و از پایه بعدیش رفتم و یه پایه شلال زدم. پایه بعدی رم باز یه شلال میزنم و بعد کارم رو برمیگردونم و پایه اول رها و پایه دوم پایه کوتاه از لپ پشتی رج رفتمونه. بس پایه اول رها و از پایه دوم میرم و پایه کوتاه باز میبافم. لپ پشتی رو باید بگیرم، اشتباه نباید ببافم. این 3، 4، 5، 6، بعدی 7، بعدی 8، بعدی 9، بعدی میشه 10، یه دونم باید ببافم که بشه 11. حالا میام باز با 2 تا پایه شلال کارم میبندم به دیواره. باز اینم از لپ پشتی و باز کارم رو برمیگردونم و پایه اول رها و از پایه دوم از لپ جلویی باز میام پایه کوتاه میبافم.
پس به همین صورتی گفتم همه رجا رو به همین شکل میبافیم. حالا بذارید بهتون بگم که باید چند رج ببافیم و جلوی کفشمون تموم بشه. بذارید بشماریم جلوی کفشمونو. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 و 28. پس باید جلوی کفشمون کلا 28 رج ببافیم تا بافتمون با جلوی کفش تموم بشه. 28 رج من جلوی کفشم رو بافتم. ببینید با هم بشماریم. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 و 28 رج. این طرف بافتم و تموم کردم و میخوام حالا این پاشنه کفشم که حالت پله پله بود بغلاش با این نخم که این طرف تموم شده از این سمت شروع کنم و از این پله پله بودن در بیاد. ببینید اینجا میام نخ میگیرم، یه دونه نخ گرفتم نبافتم. پای بعدیرم نخ میگیرم نمیبافم، شد 3 تا. و پای بعدیرم نخ میگیرم و حالا این 4 تا نخ رو با هم میبافم. به این صورت میبافم که یه خورده این بغلای کفشم این جستش بیاد بالا، ارتفاعش خورده بلندتر شه. حالا میام به این صورت با پای کوتاه باز از دوباره این کناره های بافتم و صاف میکنم. حالت از پله پله بودن باید در بیاد. یه دست باید بشه. همونطور که گفتم ما اینجا الان 12 تا رج بافته بودیم کنارا. بس ما 12 تا رج بافتیم. بس به ازای هر یه رج باید یه پای کوتاه ببافیم سر رجامون دیگه. پس من باید از این کنار 12 تا پایه ببافم. ببین الان بافتم رسیدم به بالای پاشنه کفشم. اینجا الان میام چی میکنم؟ اینجا رو دیگه از لپ پشتی میبافم پایه هامو تا برسم به اون سمت. از اون سمتم باز میام چون 12 رج بافتم پاشنه کفشم و اون پله پله هایی که حالت پله پله در اومده کفشم ببین به این صورت صاف دارن این سمتش. از اون سمتم با 12 تا پایه باید به ازای هر یه رج یه دونه پایه کوتاه ببافم. پس میبافم تا اون سمت و برمیگردم.
الان بافتم رسیدم به این سمت. الان میام از این سمتم با 12 تا پای کوتاه به ازای هر یه رجی که بافتم میام یه پای کوتاه سر رج میبافم تا این طرف کفشم هم از حالت پله پله بودن در بیاد. خب بافتم رسیدم این پایین. الان میام اینجا ببینید از لپ پشتی اینا نخ میگیرم. دو تا پای نخ گرفتم. این سومین پایه و این هم چهارمین پایه. حالا این 4 تا رو با هم دیگه میبافم. میخوام این بغلای کفشم یه خورده ارتفاعش بیاد بالا. به این شکل ببافم یه خورده ارتفاعش میاد بالا. و حالا میام ببینید پای کوتاه از لپ پشتی میبافم و همه رو ببینید میخوام گرد بافی کنم الان دیگه. از این سمت اون سمت هم کفشم از حالت پله پله بودن در اومد و صاف شد. من باید 3 رج جورگیری کنم. رفت و برگشت نمیبافم. گرد بافی میکنم 3 رج آخر رو. همه رو از لپ پشتی میخوام بافت شیاری داشته باشم. 3 رج باید ببافم. دور تا دوره کفشمو. اینجا رو بافتم. الان رسیدم به این سمت. گفتم اینجا هم نشون بدم. ببینید الان من 4 تا پایه رو با هم دیگه میبافم. از این سمتم باز اینجا ارتفاع بافتم یه خورده بیاد بالاتر. بقیه هم دیگه همین تک به تک همه از لپ پشتی میبافم. به این صورت وقتی ببافیم یه خورده دست بافتمون میاد بالا ارتفاعش. پس دور تا دور بافتم و من باید 3 رج دورگیری کنم. فقط این گوشه ها رو به این شکل میبافیم که این ارتفاع بافتمون یه خورده بیاد بالاتر. ببینید الان بافتم تو همون رج اول دورگیریم هستم. منتها اگه این موقع دیدید کفشتون یه خورده گشاد شد امکان داره از پاتون دراد باید کاهش بزنید. ببینید الان من اینجا یه دونه نخ گرفتم نبافتم و نخ بعدی رو میگیرم و یه دونه کاهش میزنم. باز از دوباره 7 تا پای تک به تک میبافم و بعد باز یه کاهش میزنم. ببینید الان میام اینجا یه دونه کاهش میزنم. 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم میشه کاهش. باز از دوباره چند تا پایه میبافم. یه دونم از اون سمت پاشنه کاهش میزنم.
سومین کاهشم هم اینجا میزنم. مثلا من تو این رجم 3 تا کاهش زدم، یعنی 3 تا پایه‌ام کم شد. پس همونطور که گفتم میایم اینجا رو میبافم به این شکل. من باید 2 رج دیگه ببافم تا کل دورگیریم بشه 3 رج. 3 رج پس باید دورگیری کنم بافتم و کفشم و بعد یه بارم باید زه کشی کنیم. میبافم و برمیگردم. 3 رجم بافتم تموم شد. ببین اینجا الان 3 رجم تموم شده. الان میخوام زه کشی کنم. آخرین رجمه و میخوام زه کشی کنم. میام چی میکنم؟ از لپ جلویی میگیرم، پایه هامو میبافم. ببینید به این شکل میام از پایه های نخای بافتم و همه از لپ جلویی میگیرم، دور تا دور بافتم و رو هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم. ببین الان اینجا رو دور تا اینجا میبافم و همه از لپ جلویی و پایه کوتاه تا اینجا میبافم و بقیه رو برمیگردم باز براتون توضیح میدم که باید از کجاها ببافیم. ببین الان بافتم، دور تا دور بافتم و اینجا رو. خب الان میخوام پایینم زه کشی کنم. ببین از اینجا که الان قلابمو زدم، من 4 رج دور تا دور بافتم و دورگیری کردم. اول شروع بافتم دیگه شروع کفشم. دقیقا میام از 4مین رج از اون لپایی که مونده بود، همه از لپ پشتی بافته بودم دیگه، لپای جلویی رو اینجوری نخمو وصل میکنم و رو هر کدوم از اینا یه دونه پایه کوتاه میبافم. میخوام پایین کفشم هم حالت برجسته بشه. به این صورت ببینید نخ میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم رو هر کدوم از این لپای جلویی که جا مونده بود. دقیقاً 4مین رج. من چون 4 رج دورگیری کرده بودم اول بافتم و کفشمو از روی 4مین رج. حالا اگه شما 5 رج 6 بستگی داره، از آخرین رج باید بیاید این زه کشیتون رو انجام بدید. ببین الان از اینجایی که نخمو وصل کردم و شروع کردم به بافت، دقیقاً از همینجا باید بیام باز دور تا دور بافتم و همه رو زه کشی کنم و همون جایی که شروع کردم به بافت همونجام کارم تموم بشه. پس این یه رج رو میبافم دور تا دور کفشم و زه کشیش رو انجام میدم و کارم دیگه با گیوه هام تموم میشه و کار نهایی رو به شما نشون میدم. بافتم، کارم تموم شد، گیوه هامون تموم شد، خیلی خوشگل شد. امیدوارم که شما ببافید و خوشتون بیاد. این شد گیوه های ما.
حتما ویدیومون رو لایک کنید و عضو کانالمون بشید، واسه همون کامنت بذارید و از دوستانتون هم دعوت کنید که تو کانال ما عضو بشن، ویدیومون رو واسهشون شیر کنید. امیدوارم که شما هم ببافید و خوشتون بیاد. این بود آموزش این هفتهمون. تا یک کیف و کفش دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.